یک شعر نظامی گنجوی را براتان میخوانم که 800 سال پیش سروده شده و ما را خواندیم. شعر حافظ شروع میشه، فقط یک بیتش از حافظ است. در کوی نیکنامی ما را گذر ندادند، گر تو نمیپسندی تغییر دی قضا را. شعر نظامی حال شروع میشه. دوش رفتم به خرابات و مرا راه نبود، میزدم نعره و فریاد کس از من نشنید. یا نبود هیچ کس از باده فروشان بیدار، یا که من هیچ کسم در نگشود. پاسی از شب بگذشت بیشترک یا کمتر، رندی از غرفه در آورد سر و رخ بنمود. گفتمش در بکشا، گفت برو هرزه مگوی، کاندر این وقت کسی بهر کسی در نگشود. این نه مسجد که به هر لحظه درش بکشایی، که تو دیر آیی و اندر صف پیش آیی زود. این خرابات مغان است، در آن رندانند، شاهد و شمع و شراب و شکر و نای سرود. هرچی از جمله آفاق در اینجا حاضر، هندو و هرمزی و مؤمن و ترسا و یهود. گر تو خواهی که دم از صحبت اینان بزنی، خاک پای همه شو تا که بیابی مقصود. ماشاءالله.